برای رج اول باید 93 تا پایه ببافیم. البته تعداد زنجیرهای این قسمت از این تعداد بیشتره، پس لازمه تعدادی بافته نشه. ما در مجموع از این نقطه، از این گوشه کار تا وسط کار، این قسمت میشه وسط کارمون، تا اینجا باید 44 تا پایه اینجا داشته باشیم، به علاوه این 5 تا پایه وسط و 44 پایه انتهای کار. پس ما روی هم 93 پایه توی این قسمت باید داشته باشیم. شما هر جوری که میخواین این پایه رو بزنید، فقط باید در انتها 93 تا پایه داشته باشین. این کار رو توی قسمت‌های بعدم باید انجام بدین. یه حلقه ایجاد میکنیم، از گوشه کار شروع میکنیم به بافتن. نخ وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم. ما اینجا 7 تا زنجیره داشتیم و ما داخل این زنجیره ها در مجموع باید 6 تا پایه ببافیم. این نخ رو هم زیر کارمون در حین بافت پنهان میکنیم. شروع میکنیم به پایه زدن. ما 6 تا پایه میبافیم، یعنی یه دونه پایه رو نمیزنیم. یه دونه پایه رو هم وسط این قسمت که ما یه دونه پایه بلند داشتیم اینجا، یه دونه پایه بلند، یه دونه وسطش زنجیره زده بودیم، هفتمین پایه رو داخل زنجیره وسط میبافیم. این قسمت ما باید 8 تا پایه ببافیم. قسمت بعدو پایه رو رها میکنیم، میریم داخل زنجیره بعد. چهار تا، این 5 تا، 6 تا، این 7 تا، 8 تا هم وسط اون دو تا پایه که زنجیره زده بودیم. میشه 8مین پایه. خب برای این قسمت 5 تا زنجیره داشتیم، هر 5 تا رو میبافیم. پنجمین پایه رو وسط کارمون میبافیم. داخل قسمت بعد ما باید 8 تا زنجیره بزنیم. از همون اولین زنجیره شروع میکنیم به بافتن. این 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8مین رو وسط 2 تا پایه ها میبافیم. این 8مین زنجیره ما. برای قسمت بعد ما 5 تا زنجیره داریم، هر 5 تا رو میبافیم. این قسمت از اینجا تا اینجا ما باید 8 تا پایه ببافیم. هشتمی رو وسط 2 تا پایه ها. این شد 8 تا. این قسمت تمام شد، رسیدیم به وسط کار. این قسمت هم ما 5 تا پایه داریم که هر 5 تا پایه رو باید ببافیم. در ادامه کارمون
ما شروع میکنیم به زدن 8 تا پایه. این نخایی که از رنج قبل داریم اینا رو هم در حین بافت زیر کارمون پنهان میکنیم. این 8مین پایه. یک دونه زنجیره این وسط رو میزنیم، مابقی 5 تا رو میبافیم. یه پایه وسط رو میبافیم. 8 تا پایه بعدی رو میزنیم. این 7 تا، این هم 8. دوباره اینجا وسط کار یه پایه داریم، یه زنجیره داریم روش یه پایه میبافیم. دوباره اینجا 5 تا زنجیره از درجه قبل داریم که هر 5 تا رو باید ببافیم. این قسمت رو هم باید 8 تا براش پایه ببافیم. رسیدیم به انتهای این رنج که باید 7 تا پایه کوتاهمون رو بزنیم. ما از وسط کارمون انگار که داریم کار رو برعکس انجام میدیم، برعکس این قسمت اولش. این رنج تموم شد. برای این قسمت دوباره همه کاری که ما تو این رنج انجام دادیم و تو این قسمت باید تکرار کنیم و این قسمت و قسمت بعدیش. یعنی ما یک قسمت رو که انجام دادیم برای بقیه ذیل ها هم باید همین کار رو تکرار کنیم. فقط نخایی که از رنج قبل داریم در حین بافت داخل کارمون پنهان میکنیم. رسیدیم به انتهای این رنج. اتصالمون رو انجام میدیم. برای رنج بعد، برای این قسمت ما کلا 93 تا پایه داشتیم. برای این رنج باید بشه 95 تا تمام ذیل های کارمون. برای گوشه های کار ما یه پایه میزنیم، 2 تا زنجیره میزنیم، دوباره یه پایه میزنیم تو همین قسمت گوشه کارمون. بعد که اتصالمون رو انجام دادیم یه زنجیره میزنیم برای رفتن به رنج بعد. داخل تمام پایه ها یه دونه پایه میزنیم.
به این قسمت که رسیدیم گوشه کارمون یه دونه پایه میزنیم، 2 تا زنجیره، دوباره تو همون پایه جایی که پایه زدیم یه پایه دیگه میزنیم، دوباره ادامه بافت داخل همه پایه ها یه دونه پایه دیگه میزنیم. پس این کار رو باید تا آخر همین کار رو انجام بدید. این قسمت هم تمام پایه ها یه دونه پایه میزنیم، به گوشه کار که رسیدیم داخل این پایه یه پایه کوتاه میزنیم، 2 تا زنجیره، دوباره داخل همین پایه‌مون یه پایه دیگه میزنیم، دوباره این قسمت هم همین کار رو تکرار میکنیم. تو زدن پایه ها به گوشه کار رسیدیم، همینطور رسیدیم به انتهای رج دوم. این قسمت باید ما داخل این زنجیر، این پایه آخر یه پایه رو بزنیم، 2 تا زنجیره، پایه دوم هم اینجا باید بزنیم، بستمون هم میزنیم. این رج تمام میشه. برای رج بعد باید طبق رج دوم داخل همه پایه ها یه دونه پایه در بیاریم. گوشه کار رو داخل این 2 تا زنجیری که زدیم باید یه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره، دوباره یه پایه کوتاه بزنیم. برای شروع این رج یه زنجیره میزنیم، داخل تمام پایه ها پایه کوتاه میبافیم. به این قسمت که رسیدیم 2 تا زنجیره که رج قبل زدیم داخلش یه پایه کوتاه میزنیم، 2 تا زنجیره و دوباره یه پایه کوتاه و بافت رو ادامه میدیم. داخل همه پایه ها باید یه دونه پایه بزنیم، پایه کوتاه. تمام این قسمت رو باید با پایه کوتاه ببافیم. به این قسمت رسیدیم، دوباره همون کار رو انجام میدیم، 2 تا پایه کوتاه و یه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و یه پایه کوتاه، دوباره میبافیم تا انتهای رج، انتهای این اولین ضلع. به این گوشه که رسیدیم ما 2 تا زنجیره زدیم، داخل همین فاصله ما باید دوباره یه پایه بزنیم، 2 تا زنجیره، دوباره یه پایه، همون کاری که رج قبل انجام دادیم و ادامه بافت. همچنان ما با پایه کوتاه داریم میبافیم. بافت پایه کوتاهمون کلا باید بشه 3 رج. ما این رج آخر هست، قسمت پایانی این رج رو دارم میبافم با پایه کوتاه. روی هم 3 رج بافتیم، پایه آخر رو هم میزنیم، داخل اون 2 تا زنجیره که رج قبل زدیم دوباره اینجا یه زنجیره، 2 تا پایه، 2 تا زنجیره، دوباره یه پایه، اینجا اتصال اون رو انجام میدیم و این قسمت هم تمام میشه. پس ما 3 رج دور تا دور کارمون رو با پایه کوتاه بافتیم، یعنی ما این قسمت تموم شد. میخوایم بریم این دفعه اینجا رو ببافیم، وارد این قسمت بشیم.